در ادامه درس های گذشته ما درس ما را امروز هم از قسمت منیوی انزرت ادامه میتیم. موضوع دیگه که در اینجا وجود داره به نام Document Information است. Document Information اساس کارش که در کجایی نوشته میشه در بخش فایل میرین شما اینجا یک تب به نام انفو نوشته است. در انفو شما میرین در بخش پروپرتیز ادوانس پروپرتیز اینجا تایتلش تغییر میتین. تایتل ما مایکروسافت ورد 2021 است. سابجکتش هم میشه که شما نوشته بکنین لرنینگ است. منیجرش کی است؟ انصار است و کنم کمپنیز انصار تک است. خب خلاصه فکر کنین ما تکمیل کرده میره اوکی میکنیم. حالا میریم دوباره در بخش هیدر ان فوتر داکومنت انفو یا انفورمیشن میشه میگه اوتور امی داکومنت ما را وارد بکن یا فایل نیم میشه یا فایل پدشه داکومنت تایتل وارد اگر نوشته کرده باشیم در بخش وارد میکنه. حالا میگیم اوتور در کجا واردش کنه یک موقعیت قرار میتیم که سر ماسه این قسمت مثلا اوتور سعی کنین اوتورش بر ما وارد کرد. یا من در این بخش میگین که فایل نیم نام فایل ما داکومنت یک است. ببینین داکومنت یک نام فایل ما سوره وارد میکنه. به همین شکل هر گزینه دیگه را که شما از جبین میتونین وارد کنین. داکومنت پروپرتی ما آمدیم سابجکتش چی نوشته کرده بودیم سابجکت میشه وارد کنیم. لرنینگ که آموزش بود. به همین حالت شما هر گزینه شک خواسته باشین میشه وارد بکنین. و گزینه دیگه که در اینجا وجود داره به نام کویک پارت است. کویک پارت به این معنی که یک بخشی را که شما زود کده بخواین وارد داکومنت خود بسازین. خب اگر ما بیم در بخش کویک پارت یکی اوتو تکست است. شما میتونین بعضی از اوقات متن خود انتخاب بکنین باز در گالری ذخیرهش بکنین و دیگه سیکنین به شکل متن انتخاب کردم save selection to auto text gallery. auto text gallery به این معنی که شما متنتان میخواین که زود که در بعضی از اوقات وارد کنین. فکر کنین ما رو انتخاب کردم بعض جزئیات هم برش میتونم نوشته میکنین که این نام کانال آموزشی است. خلاص اوکی. کانال بعضی از اوقات شما نیاز دارین که تو تکست زودی که وارد بسازین. بالا تو تکست میرین موضوع خدا میتونین در هر قسمتی که خواسته باشین البته در هیدر یا فوتر واردش کنین. گزینه دیگه که در کویک پارت وجود داره به نام داکومنت پروپرتی که ما داکومنت پروپرتی رو در فایل انفو وجه واضح ساختیم. داکومنت پروپرتی گزینه را که شما نوشته کرده باشین میشه در وقت کم واردش کنین. ما داکومنت انفورمیشن هم را واضح ساختیم. فیلد چی است؟ در اینجا شما میتونین که یک موضوع را بسیار زود که در وارد بسازین اما باز از اینجا شما حالتش تغییر میتین. اپر کیس، لاور کیس، فرست کپیتال یا تایتل کیس تغییرش بتین. ما اپر کیس میگیم مثلا اوتورش وارد شوه به صورت اپر کیس باشه به صورت حروف بزرگ انگلیسی واردش کنه. ببینیم به مشکل تانست که برای ما واردش کنه. اما ما اگر بیم واقعی زیرا ببینیم در انفو داکومنت پروپرتی ادوانس پروپرتیز ساکنین انصار تک ما حرف اولش تنها بزرگ بود مطابقیش کوچک بوده و همچنان اینجا تکش حرف اولش بزرگ بود مطابقیش کوچک. وقتی که ما از اون طریق رفتیم میتونیم که حالت از رو برای خود تغییر بدیم. گزینه دیگه که وجود داره به نام بیلدینگ بلاکس ارگانایزر است که در بخش انزرت هم در اینجا وجود داره. خوب است ما اینجا تشریحش میکنیم باز از اینجا هم تو اثرش مرور میکنیم عبور میکنیم رد میشیم. صحیح. خب در بخش هیدر اند فوتر میم بالای کویک پارت اگر ما بیم بیلدینگ بلاکس اگر شما کلیک میکنین برای شما یک بیلدینگ یک ساختمانی است. فکر کنم مثل یک پوش داکومنت برای خود نیاز دارین. از اینجا میتونه برای شما امور ایجاد بکنه. متوجه باشین من کلیک میکنم اینجا حالتهای مختلف داره. این به این شکل یک کور پیج نیاز داریم. وقتی که شما این میره کلیک کنین انزرت کنین مستقیم رو وارد صفحه اول داکومنتتون میسازه میشه که در اینجا جزئیات خود شما نوشته بکنید. انشالله که واضح بوده باشه. خب ما کنترل زید میکنم که مستقیم دوباره در قسمت اصلی خود بریم و درس خود از اینجا پس شروع بکنیم. قسمت کویک پارت گزینه ای که مانده سیو سلکشن تو کویک پارت گالریز. اگر شما در اینجا بعضی از استایل های را ایجاد میکنین میخواین که در کویک پارت ذخیره شه باز مین سیو سلکشن میگین خلاص. پیکچر
حالا در قسمت هیدر یا فوترتان میشه که عوض متن شما یک تصویر درج بکنین. فقط بالای پیکچر میرین، پیکچر مورد نظر خود پیدا میکنین، هر پیکچری را که خواستین. من مثلا اینیشه کلک میکنم، برش میگم انزرت. ببینین هم تصویر ما میتونیم در بخش هیدر بیاریم. وقتی که نیم تصویر آورده، این تصویر در تمام صفحات قرار میگیره بدون استثناء. الهی که شما او را محدود میسازین. من او را هم برای شما تشریح خود کردم. حالا بیم ما دوباره بالای هیدر ان فوتر گزینه دیگه آنلاین پیکچر است که هم کار کردیم. اینجا نوشته است گو تو هیدر. فعلا ما در فوتر قرار داریم. اگه گو تو هیدر بزنیم در بالا ورقی میریم. اگه گو تو فوتر بزنیم در پایین ورقی میریم. اگر پریویوس بزنیم بالای فوتر قبلی میریم. اگر نکست بزنیم بالای فوتر بعدی میریم. یک گزینه جالب دیگه در اینجا وجود داره به نام link to previous است. ببینین ما فعلا یک سکشن داریم. خب متوجه باشین در این بخش ما یک سکشن داریم. اگر شما میخواین که سکشن خدا زیاد بسازین، خود در ابتدا من میخوام این کار انجام بدم. ما در صفحه سوم قرار گرفتیم. کرسر ماوس خود در اینجا قرار میدم. میایم بالای منوی لیاوت. در بخش لیاوت که آمدیم بالای بریک میایم نکست پیج یا میزنیم یا کانتینیوس، به خاطر از اینکه یک سکشن دیگه برای ما ایجاد کنه ما کانتینیوس میزنیم چون ادامه داشته باشه و هم یک سکشن دومی بر ما ایجاد شود. ما چی هدف دارم در اینجا؟ هدفی که ما دارم میخوایم اینمی سکشن دومی ما هیدرش تغییر بتم نظر به سکشن اولی. سعی کنین یکی ما سکشن اولی داشتیم اینجا نشان داده بر ما فوتر سکشن چند یک، هیدر سکشن دو. پایینتر بیم هیدر و فوتر سکشن دو. ما میخوایم که ارتباط اینمی سکشن ها را از دیگه قطع بکنم. این کار ما توسط link to previous انجام میدیم. وقتی که ما بالای اینی هیدر طور مثال قرار میگیریم link to previous هم میزنیم، ارتباطش که موضوعات قبلی یا که هیدر و فوتر قبلی قطع میشه. خب ببینین وقتی که ما گزینه link to previous غیر فعال کردم ما تونستیم که هیدر دومی خود از هیدر اولی متفاوت بسازیم چون ما یعنی لینک ما قطع ساختیم. باز اگر شما مین فوتر هم همون کار میتونین که شما انجام بدین. گزینه دیگه که در اینجا وجود داره different first page بر ما میگه صفحه اول متفاوت بساز یا جدا بساز از هیدرها یا فوترهای دیگهش. اگر ما ایره کلیک کنیم صفحه اول ما را خاص میسازه یا جدا میسازه از صفحات دیگه. و اگر شما different odd and even page میزنین به این معنا که هیدر یک ما وارد کردیم در صفحات جفت چه رقم حالت داشته باشه باز تغییرش میتین. ایره جدا میسازه. وقتی که کلیک کنین صفحات تاق یک دیزاین میتین شما، صفحات جفت دیگه دیزاین میتین. مثلا ما اینجا کلیک میکنم. خب خوب است که یک داکومنت جدید باز بکنیم. ممکن که در اینجا بعضی تغییرات آورده نتونیم. مثلا رند سعی کنین ما میام بالای هیدر ان فوتر کلیک میکنم. یک ازیا را ایجاد میکنیم. خب حالا ما اگر گزینه different odd and even page بزنیم سعی کنین صفحات جفت هم میتونیم یک دیزاین بتونیم، صفحات تاق هم میتونیم که دیگه دیزاین بتونیم. این کار چه قسم میکنیم؟ مثلا ما در اینجا نوشته میکنم که افغان. در صفحه دوم میایم در سمت راستش هم نوشته میکنیم افغان. حالا بیرون صفحه کلیک میکنیم. صفحه اول ما در این سمتش است، صفحه دوم ما افغان در این سمتش است، صفحه سوم در این سمت، صفحه چهارم به این سمت. در صورتی که ما گزینه چی انتخاب کرده باشیم different odd and even page انتخاب بکنیم و این کاربردش اساسا در کتاب هست. شما اگر کتاب ببینین یک عنوان یا هیدرتان در یک صفحه یک قسمت قرار داره، در دیگه صفحه در دیگه قسمتش قرار داره. پس این بسیار جالب است و پر کاربردش میشه که از شما استفاده بکنیم. و دیفرنت پیج هم برای شما گفتم که صفحه اول خاص میسازه، جدا میسازه صفحات دیگه. و اگر شما میگین که شو داکومنت ما را متنش نشان بده باز بالا ازی کلیک میکنید، غیر فعال کنین باز نشان نمیده. خب فعلا کلیک کردگی است که داکومنت متن ما را چی میکنه میگه بر ما نشان بده. اگر گفته نشان نده باز زیر شما غیر فعال میکنید. خب گزینه دیگه که در اینجا وجود داره شما ارتفاع یا اندازه هیدر و فوتر تان میتونین کم و
زیاد بسازین. ببینین یا همون متن پایین و بالا میشه که انتقال بدین و هم تو فوتره. و اگر شما میین بالای گزینه insert alignment تاب کلیک میکنین، باز وقتی که وارد شوین در اینجا از شما میخواد که یکی زیار انتخاب بکنین تا برای شما درج کنه. مثلا من میگم که در روبروی نیمی متن که به نام افغان است این تو یک نقطه نقطه ایجاد بکن که تعدادش چقدر است باز معلوم میشه. به این اندازه بر ما نقطه ایجاد میکنه در روبروی متنی که به نام افغان باشه. این بود وظیفه insert alignment tab. یا ای که متن ما را الاینمنت میکنه، موقعیتش تعیین میکنه در مرکز، سمت راست، سمت چپ، باز به اساس از اون میشه که نقطه نقطه هم برای ما هم بگذاره. یا مثل از حالتهای دیگه که در اینجا وجود داره به شکل لاین باشه و اینجا مرجنس هاشیش باشه، اندنت باشه به صورت اندنت به اینی حالت باشه. ببینین حالا اندنت هم انتخاب کردم به این حالت باشه. و اگر خواستین که از هیدر و فوتر بیخی بیرون شیم باز میگین که کلوز هیدر اند فوتر کلیک کنین و از اینجا بیرون میشین. این بود وظیفه هیدر و فوتر که ما کارش کردیم. و گزینه بعدی که در بخش میه بالای منوی انزرت اگر ما بیم تکست باکس است. تکست باکس هم وانه متن آماده به صورت باکس هم از اینجا میتونین وارد بکنین در داخلش متن خود درج کنین، یا ای که باکس آماده برای متن از طریق دراو تکست باکس میشه کلیک بکنین و هر قسمتی خواستین رسم کنین متن خود اینجا وارد بکنین. و اگر اینجا میین که مور text box from office.com از طرف office.com قرار داده شده میشه که باز از یا استفاده بکنین متن خودم مطابق با همون دیزاینی که داره نوشته بکنین. خب من که میزنم که draw text box در این قسمت میخوایم یک متن نوشته شه. در صورتی که ما اگر از متن عادی بخوایم اینجا نوشته بکنیم و او هم به این شکل در خورده مشکل است بر ما. مثلا ببینیم پس تکست باکس بر ما اونمو کاره ساده میسازه. وقتی که شما تکست باکس درج میکنین شیپ فرمت باز میشه که ما یاره قبلا همگیش کار کردیم. حالا ما دوباره وارد منوی انزرت میشیم. در منوی انزرت گزینه بعدی که است کویک پارت است که ما کار کردیم در بخش هیدر اند فوتر، و گزینه دیگه که وجود داره ورد آرت است یا متن به شکل هنری بر ما هم میتونه تغییر بده هم میتونه که برای شما درجش بکنه به این شکل. ببینید بسیار جالب است، حالتش فرق میکنه، اشکالش فرق میکنه، باز میشه که شما انتخاب کنین که کدام حالتش خوشتان میاد. گزینه بعدی که وجود داره دراپ کپ است. دراپ کپ هم بسیار جالب است. این که شما در یک پاراگراف میخواین حرف اول پاراگراف بسیار بزرگ شود به تو یک حالت یا هر چقدر که شما انتخاب میکنین. مثلا من مکمل این ویدیو رو انتخاب میکنم، دراپ کپ هم میزنم به حالت میگیم شود، یا ای که به این تو یک شکل شود. دو حالت داره. اگر تنها حرف وی را بخواین سر پاراگراف تنها کلیک بکنین دراپ کپ بزنین به شکل یا به حالت. اگر دراپ کپ آپشن بزنین و تنظیمات پیشرفته تر است به کدام شکل میخواین به حالت به حالت به حالت ویرایشش میکنین. لاین تو دراپ به چند لاین میخواین که دراپش بکنه، یک لاین، دو لاین، سه لاین. مثلا من میگم یک لاین یا دو لاین. اوکی با دو لاین هم دراپ میکنه برام. خواهی شد وظیفه دراپ کپ. گزینه دیگه که وجود داره در اینجا به نام سیگنیچر لاین است یا امضای دیجیتالی یا لاین امضا. در صورتی که شما بالای سیگنیچر لاین میرین داکومنتتان میتونین برایش یک امضا درج کنین. مثلا من کرسر اینجا قرار میتم سیگنیچر لاین میزنم اینجا signature signer for example جون دوی. اینجا شما میشه که کسی که امضا میکنه نام خود نوشته بکنه و در اینجا منیجر میشه که خود نامش نوشته بکنه، یعنی مایش هم نوشته کردیم انصار و دیگه ایمیل آدرسش میشه نوشته بکنه انصار آنلاین سی @gmail.com. بعدش میشه که اوکی بکنه. خب حالا در این قسمت اونمو امضا را بر ما به این شکل درج میکنه. و گپ دیگه هم که در اینجا وجود داره این خو یک حالت نهایی سیو میکنه داکومنت ما را که به این معنا که کار ما تمام شده که این امضا در اخیرش درج شد. و این زیادتر ارتباط به اینترنت داره. وقتی که شما از اینجا داشته باشین امضای دیجیتالی به جای میشه که امضای دیجیتالی شما را وارد بکنه. اد سیگنیچر سرویس وارد خدماتش میشین، باز از شما میتونین که از خدماتش هم استفاده بکنین. فعلا ما اینترنت نداریم نمیشه که از استفاده بکنیم و اگر شما داشتین میشه که باز برین وارد شوین و خدمات شبیه بینین. و این که اگر بازم
نیاز به معلومات بیشتر داشتین باز بر من کامنت بگذارین که من ایره هم برای شما واضح تر بسازم. و گزینه دیگه که وجود داره دیت اند تایم است. دیت اند تایم تاریخ و زمان برای شما وارد میکنه که من ایره هم تشریح کردم در بخش هیدن فوتر. اگر بازم سوال می باشه شما سوال خود مطرح کنین من تشریح میکنم برای شما. گزینه دیگه که وجود داره به نام آبجکت است. آبجکت وظیفه‌اش ای است که شما از یک برنامه دیگه محتویاتش هم میتونین وارد برنامه خودتان بسازین. مثلا من میرم بالای آبجکت میزنم میگم که از این تو یک فایل بر ما کریت بکو یا ایجاد بکو یک آبجکت از اکسل 97 2003 یک آبجکت ایجاد کنه یا نه. create from فایل یک فایل را شما جستجو میکنین میگین از این فایل آبجکتش بر ما وارد بکو. شما او فایل دیگه پیدا کنین وارد بسازین. خب من یک تا نو ایجاد میکنم از برنامه اکسل بعدش میگیم اوکی. آبجکت یا یک شکلی از این جدولای از بر ما وارد میکنه. این حال شما اگر در داخل از این متن نوشته کردین بعدش بیرون صفحه کلیک کنین اون متن در داخل صفحه داکومنت ورد برای شما قرارش میده. گزینه دیگه که وجود داره بالای آبجکت که بریم تکست فرام فایل متن یک فایل دیگر شما میخواین وارد داکومنت خود بسازین. مثلا اینجا ABC نوشته است ما متن اینمی میخوایم وارد شه. بالای سیو یک متن دیگه که در داخل داکومنت بود ایجاد شه. ببینین بالای سیو او متن داکومنت دیگه وارد داکومنت ما شد. گزینه آخری یا تب آخری که در اینجا وجود داره به نام سمبول است. در بخش سمبول ما میتونیم که فرمولات ریاضیکی فیزیک کیمیا یا را درج بکنیم یا که سمبول نیاز میشه سمبولا رو درج میکنیم. یکی خوب فرمولای آماده است از قبل از یا میشه استفاده بکنین یا اگر یا کارتان نامد باز میشه از بخش more equation from office.com از استفاده میکنین. اگر بازم نشد insert new equation خودتان یکی میخواین که درج بکنین این بزنین باز به این شکل یک equation type equation here باز میشه. در اینجا میتونین حالا شما equation خود وارد بسازین. خب این حالا اینجا شما دیگه فرمول نویسی را باید بلد باشین از کدام از یا میخواین استفاده بکنین. طور مثال من میایم در بخش ایکویشن میریم یکی فرمولای آماده بود از یا اگر کار داشتین خوب نه کار نداشتیم چون قبلا هم نبود. انک ایکویشن خودتان میخواین یکی درج بکنین. مثلا نوشته میکنین ساین 30 درجه این اینجا که میشه درجه شما وارد کنیم یک چیز شکل دیگه خاطی رو رسم کنه. خب خلاصه او که نوشته شد تنزرتش میکنیم وارد اون ایکویشن میشه. یا مثلا یک کسر نیاز دارین کسر به این حالت انتخابش میکنین در صورتش یک عدد نوشته میکنین مخرج دیگه عدد. یا ای که ماتریکس کار دارین یا ای که لیمیت لوگاریتم هر کدام از یار کار داشتین میرین وارد میشین به حالت برخات وارد میکنین انشالله که واضح بوده باشه. خب گزینه آخری که در اینجا وجود داره در بخش انزرت البته سمبول است. شما در بخش سمبول میرین اشکال و انواع مختلف سمبول ها را میبینین. مثلا کاپی رایت کلیک میکنین سمبولش وارد میشه و مور سمبول اگر میزنین سمبول های دیگه را هم برای شما نشان میشه که باز شما انتخابش بکنین. اگر از اینجا پیدایش نتانستین باز میشه که نوعیت خط از اینجا انتخاب بکنین تغییر بدین. ببینین انواع مختلف سمبول کره جهان میخوایم وارد شه. ببینین ما تانستیم که به عنوان سمبول را وارد بسازیم. میتونین که اندازه‌اش بزرگ بکنین میتونین که رنگش من حیث متن در نظر میگیره خب رنگش تغییر بدین. یا وظیفه سمبول بود سمبولی که شما به اختیار خود میتونین وارد داکومنت بسازین و از او استفاده بکنین. انشالله که ویدیو برای شما قابل فهم بوده باشه. اگر احیانا سوالی می باشه شما سوال خود مطرح بکنین من برای شما تشریح خود کردم. به علت ازی که من میخوایم ویدیو را در 30 قسمت یا کمتر یا 2 تا 3 تا که اگر اضافه تر میشه محدودش بکنیم. اگر کمتر شه خب خوب است که شما بتونین در وقت کم داکومنت ورد برنامه ورد یاد بگیرین و با اساس من کوشش میکنم که اما تو به صورت عمومیات رد شیم. اگر جزئی هر کدام از زیر مش مداخل شیم شاید خسته کنم برای شما تمام شم
شاید که یادش نگیرین. به اون خاطر من قسم ضبطش میکنم که شما فقط ببینین و برای شما خودآموز شه و شما خودتان عملی کار کنین، حتما کار اجرا میشه. خب انشالله ما هفته بعدی یا روز بعدی بخیر میم بالای دراو کار میکنیم که ما چه قسم میتونیم از این استفاده بکنیم و کاربردش چی است و بسیار جالب است شما از این استفاده بکنین.